امی ایام فاطمه رولنچیو غنیری معتبر علما برجسته بزرگوار و نیز امر بندو که روز شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها مثل روز عاشورا نصوص بسته یرز احیا بس چند عزیزان گرامی دیدین ینتی خدمت ینو پر اثر و دلچسب واقعی ینتا بیان باشد دی واقعا پیکنن را مختلف درست بچن غنی پیغمبر اسلام فقونا کلی اصحاب النیمبو مسجد نجوک سید با غریب شخصی پیغمبر خدمت نیومد ده غریب به گنمت پیکرگوی کرا گنچمتسو زاید پیکویلا زنمتسو سفر باید پیکویان قدرت متسو لیکسنا کمزورتسو دی شخص و پیغمبر خدمت نیومد یا رسول الله غزسنا لاچاریت گنمت پی گنچمت زاید پی زنمت سفر باید بینین و طاقت یرزستنی مشکل پو حل بس ده وقت بینو پیغمبر اسلام فی زرد که در این انگاز یران که شکشزده باید پاونی لجان جامد لیکن انگاز یران لخیر لم چکستند ده لم ستنجس بکران گویا که یری حاجت پو پورا با نزخ چوک پیغمبر اسلام فی ده غریب پولا کری میگه زهرا سلام الله علیها زمکانی لم پستند با ده غریب پو زهرای زمکانی که بدسنا زگولا دقل باب تنگلو دستک تنگلو ده وقت پینو زهرا سوال بد یران سوین ده وقت پین ده غریب پو زرد کی نادسنا غریب چی این نیرگوی که دسنا گنمت پی گنچمت زاید پی زنمت سفر باید پی نیم طاقت مت دوستور بنا زهرا زد که در این از یران شزده باید پی زهرای چنگ چنگمت لیکن نی رشته داشت نلا تحفیق دانسیود دی تحفاظ اسنا از یران شزده بد دو یران بازار سونسه دو یرستونسه یری حاجت پو پورا بس زهرا کلی گردن مبارک پولا تقصیود پی ده تقصیحلی و شزده بد با ده غریب بود ده تقصیحلی و کلی مسجد نویومد پیغمبر اسلام تون منا پیغمبر اسلام فقو لکسنا موکن چک سونسه ده وقت پینو که ده عمار یاسر کی صحابی پیغمبر انمینان ده عمار یاسر زد یا رسول الله اگر یر اجازت تان نکدو نازسنا دی شخص بگنا دی زهراستان سپیده تخت حلیون از نیوسه که حاجت بونس پورا بو ده وقت پینو رسول اسلام زد اگر سوچیز نی زهرای دی تو گردن مبارک بلا تقصیر پیده تخت حلیو اگر نیو نکتو دی وجه سی که خدای عذاب پوکی که فوق من دی پیغمبر اسلامی نورانی این مرید پیده جمله پیکناتان تقصبچت اهل بیت نسبت الله گاه چیشک یود زسنا دی زسنا ارزش شد درینگان ایری اهل بیت نسبت جد پی ده تبرکاتون ده چیزاتون که انگتیز دی ایامون ینو که انگیرس رونما بیتن دو بدعاتین دون لچان ارزش مددن وقتی که پیغمبر اسلامی دی نورانی کلام بر تفپچت که زهرای تقصیت پیده تقچه حلیو نیوز پیکا خداوند متعالی عذاب حکمت زدن دیو زر بنا امال یاسر دی غریب پلا خطاب سون زدرد لفقیر نازس نگتو یری کندی تقچه حلیو نیوزنا ناز یری حاجات و پرابت یران چیر گسد ده غریب پوزرد که نالا گن باید پی گنچر گسد زاید پی زن گسد سفر باید پی نالا سواری گسد ده وقت پینو عمار یاسیر ده فقیر پو ده غریب پو کلی نا اکشیت چد نا اکشیت سونسنا کلا گن باید پی گنچر تمد زاید پی زن تمد و دونا سفر باید پی کلا سواری تمد دونا کلا میانو خرچه باید پی بنیان سختیک تمد دو تاسنا امار یاسر کری غلام پلا یون زرنا کوت زد لغلام دی کی
دی تقچه هلیوز اسنا پیغمبر اسلامی خدمت نکر دیری بعلا غز اسنگتو یران آزاد بسین دیرین نفرلا یران اسنا پیغمبر اسلام نا حضرت زهرای غلامین یران کوئی ملکیت نظمسین دیرین اسنا یران آزاد بسین و دون دی تقچه هلیو پیغمبر اسلامی خدمت نکر وقتی که عمار یاسر غلام پوزده تخت هلیو پیغمبر اسلام خدمت کن منا پیغمبر زر که دی تخت هلیو میگه عد زهراین یا زهرا لکر جب جناب زهرا سلام الله علیها فقلا دی تخت هلیو زق ستن منا زهرا زرت لغلام درین نفر لدسنا یران آزادین یران گرچنا یری اختیاری دی جمله با حضرت زهرا فقوزر بنا دی غلام پو لیک سینه تکچن سونزد که لیک سینه تکچن سونزد کرگوت چیک تنگزد دی وقت پین زهرا سوال باد دی غلام یران لیک سینه تکچن چیسون یران یرس لیک سینه گوت چیک من مامکتن یران آزاد بس پیک یران گوتیون سینه آزاد بس پیک یران تکچن سون سینه دی وقت پین دی غلام بزرد که آزاد بسه زسنر گوتان سمن آزاد بسه تحت من بلکه یان چی کن تحتین دی وقت پین دی غلام بزرد که یرستانس بود بی دی تخت حلیانو تام چیک برکت دو وقتی که دی تخت حلیو یرستان منا دی تخت حلی زریعه که گنچه متکنلا گنچه توب زن زاید پی زن متکنلا زن توب سفر باید پی سواری متکنلا سواری توب دیگس ننه یرز دسنا غلام دسنا یرز آزاد بستان چام چی یری دی شزده بس باید پی دی تخت حلیانو برکت یکتو دی برکت پنا دی اثر پو غلطون سے تحتین کنه رکوتیون سے چانه ازان گرامی نتاف تخبچت کی قرآن یانو واضح نتاف صریحتا بیان بستان کی انسان چیز اخلاص نیمبو خداوند متعال راه نگاه چی شکتن دسنا دولا دست بود نه برابر بس خدا زخ ستن جس حضرت زهرا فیقوز کری تخت حلیو کی خدای لمن تانس لیکن دی تخت حلی زره که دی فقیر به مشکلات پو حال سون دی کسنن دی غلام پو آزاد سون و دی کسنن کری مال پو ینگ دوباره قرآن واپس یونس چانگان یری خصوصا اچنمون کری زندگیانو کری حیات بینو حضرت زهرا سلام الله علیها فیقو رول مورل قرار تن و روش حزین گا انسان جد حضرت زهرا فیقو رول مورل قرار تن دسنا انشاءالله یرم دنیا نا آخرت نسکن یرم کامیاب چچسین انشاءالله